سلام دوستان، امروز میخوایم روش ساخت همچین فایل اکسلی رو آموزش بدیم. روش به دست آوردن اطلاعات اصلی هر استراتژی، فرمول‌های مورد استفاده و گرفتن نمودارهای مختلف که در بهینه کردن استراتژی به کارمون میاد. خب برای درست کردن همچین فایلی اول یک فایل خام اکسل رو ایجاد میکنیم و بهتر قبلش یک آموزش‌های کلی در مورد اکسل دیده باشیم که بهتر متوجه بشیم دیگه، یک دید کلی داشته باشیم. در بخش اول فایل اکسلمون یک جزئیاتی داریم در مورد استراتژیمون، قوانین مکانیکی شده رو مینویسیم و یک نکات اصلی رو میتونیم یادداشت کنیم. من سعی میکنم در مورد این جزئیات کمتر توضیح بدم تا به مباحث اصلی برسیم. برای درست کردن همچین قسمتی داخل فایل اکسل خاممون میتونیم یک قسمت رو انتخاب کنیم، این گزینه رو بزنیم تا اون قسمت کاملا خالی بشه و هر متنی که خواستیم رو تایپ کنیم و با آلت و اینتر به خطهای بعدی بریم و جزئیات بعدی رو تایپ کنیم. و با انتخاب همون سلول میتونیم انتخاب کنیم که کجا قرار بگیره متنمون، یا با چه فونتی باشه و با چه سایزی و رنگش چطور باشه، که اینا خیلی راحته یکم کار کنید دستتون میاد. برای عکس‌های مهم رو گذاشتن، مثلا من برای هر نمونه که از قوانین می‌نویسم یک عکس رو مد نظر قرار میدم، شماره 1، شماره 2، شماره 3 و اینجوری خب جزئیات بهتر یاد آدم میمونه یا برای مرور میتونیم بهتر استفاده کنیم. برای این بخش هم میتونیم یک قسمت انتخاب کنیم، اعداد 1 و 2 و 3 قرار بدیم داخلش و خب متنش رو بزرگتر کنیم که کار آسونیه. برای اضافه کردن عکس به فایل اکسلمون هم که به کار بیاد میتونیم خب از بخش اینسرت قسمت پیکچرز، اگه فایل داخل کامپیوترمونه از این قسمت فایل رو انتخاب کنیم و وارد کنیم. برای وارد کردن فایل عکس داخل ژورنال نویسی ها که عکس ها رو با اسکرین شات میتونید ذخیره کنید داخل یک پوشه، عدد گذاری کنید یا تاریخ بذارید برای هر عکس و با کنترل کا یک سلول رو انتخاب کنیم. میتونیم داخل سلول مثلا بنویسیم شماره 1، مثلا عکس شماره 1 و با دکمه کنترل و دکمه کا همزمان فشار بدیم یک همچین پنجره‌ای رو برای ما باز میکنه. یا خواستیم فایلی رو انتخاب کنیم یا همون عکس رو انتخاب کنیم، خیلی راحت میتونیم از این بخش حتی گزینه فایل رو هم انتخاب کنیم تا راحت تر بتونیم اون فایل رو پیدا کنیم. مثلا از بخش دسکتاپ من بخوام یک عکس رو وارد کنم، از این بخش میتونم گزینه آل فایل رو بزنم و هر عکسی رو که خواستم آپلود کنم و با گزینه اوکی برای من به صورت لینک در میاد و هر موقع من روی این سلول کلیک کنم با انتخاب کردن اوکی که یک اخطار میده، مثل این که اون عکس برای من باز میشه داخل همون پوشه خاص و خب دسترسی اینجوری راحت تره. من یک لحظه کات میکنم و یکم مثل فایل قبلی اینجا رو درست میکنم. خب من همچین چیزی رو کپی کردم داخل این فایل اکسل که درست کردنش هم شاید کلاً 2 دقیقه زمان ببره برای یک شخص به جز نوشتن ها. و بخش پایین که در فایل اصلیمون بخش ردیف رو داریم که شماره گذاری معاملات ماست که برای درست کردنش هم کار راحتیه واقعا و میتونیم ردیف رو تایپ کنیم و عدد 1، 2، 3 رو قرار بدیم و با انتخاب این مربع کوچیک بکشیم پایین و خودش بقیه اعداد رو وارد میکنه. برای بخش تیپی گذاریمون که من از تیپی های مختلف برای پیدا کردن بهترین تیپی و مدیریت معامله استفاده میکنم، یک گزینه آل، یعنی کل ریواردی که برای ما قبل استاپ لاس زدن رو میده رو یادداشت میکنیم. این گزینه خیلی مهمه، خیلی کارهای ما رو سریعتر انجام میده. من یکم جلوتر در موردش دوباره صحبت میکنم. یک بخش تیپی دوم داریم که لگ، من دومین لگ رو برای تیپی دوم لحاظ کردم و یک بخش تریل داریم که تریلینگ استاپ انجام میدیم، میبینیم تا کجا میتونیم پیش بریم و چه ریواردی رو برای ما میداده. تیپی های مختلفی من استفاده میکنم که داخل این فایل اکسل نیاوردم که یک روز در موردش کامل بحث میکنیم برای هر استراتژی چه نوع تیپی هایی مد نظرمونه و از چه تیپی هایی استفاده کنیم بهترین بازدهی رو برای هر استراتژی مختلف توی سایکل های مختلف داره. یک بخش EMA داریم که برخورد به اندیکاتور EMA هستش و اگه خورده باشه من با تیک، نخورده باشه با ضرب در و اگه
نزدیک بهش باشه با علامت تعجب اینجا علامت گذاری کردم. برای علامت گذاری این علامت تعجب اینا هم کاری نداره زیاد. میتونید داخل فایل خام مثلا اعداد 1 0 و -1 رو انتخاب کنید و با انتخاب بخش اون از این بخش میتونید انتخاب کنید که چجوری اون تیک ها نمایش داده بشه. مثلا با انتخاب این میبینید که 0 رو به این شکل نمایش میده، ضرب‌در به این شکل و تیک به این شکل. و یکم با دستکاری و اینا میتونید رنگ ها رو هم عوض کنید یا مثلا اعداد دیگه نمایش داده نشه که کار آسونیه. بالاخره یکم کار کنید خودتون هم که دستتون بیاد. در بخش بعدی ولیوم داریم که من برای نوشتن این اطلاعات توی برگه نمی نویسم، چون من عادت دارم همه چی رو قبلش توی یک برگه بنویسم، تیپی های مختلف رو، و خب اینجوری راحت ترم برای یادداشت برداری و بعد کلا 2-3 ساعت وقتم رو میگیره این کار که اینا رو وارد اکسل کنم، که خب اینجوری برای من راحت تر بوده. بخش ولیوم رو توضیح میدم چجوری به دست بیاریم بدون یادداشت برداری، یا بخش ریوارد اصلی که داخل فایل های سافتور افیکس وارد کردیم برای بک تست دیگه لازم نیست یادداشتشون کنیم. البته یادداشت کنیم بهتره، چون ما جزئیات سافتور افیکس رو زیاد لازم نداریم. یادداشت برداریامون برای ما مهمه که کمی هم کمتر لحاظ کنیم برای تیپی ها تا یکم تو ریل از نظر روانی به مشکل نخوریم و یکم راحت تر باشیم. بخش بای اور سل که من با بی اور سل نمایش میدم و -1 و -1 استفاده میکنم مثل این بخش، و اگه گزینه بای بود با سبز نمایش برای من میده و گزینه سل رو با قرمز، که برای جزئیات اینم لازم نیست ما یادداشت برداری کنیم، خود فایل اکسل سافتور افیکس برای ما میده. یاد میدم چجوری ازش استفاده کنیم. یک بخش خیلی مهم که واقعا به کار همه میاد این بخشه، برای فرمول نویسی. ببینید ما یه فرمولای داخل اکسل داریم و یه فرمولایی رو واقعا نداریم که خیلی این بخش به کارمون میاد. با دقت گوش بدید که خیلی از کارهای محاسباتیتون رو براتون راحت میکنه. شاید ما قبلا ها این اطلاعات رو نمیتونستیم به این راحتی به دست بیاریم، ولی الان با چت جی پی تی، بینگ و گوگل بارد میتونیم راحت این کار رو انجام بدیم. خب بذارید در مورد این بخش من یکم صحبت کنم. اینجا من یه فرمولی رو استفاده کردم که داخل خود اکسل موجود نیستش، یعنی یک فرمول مرتبط باش ساخته نشده. این اعداد برای من چه چیزی رو میگن؟ اگه 2 بار کلیک کنم روشون یک فرمولی رو نمایش میده و عدد 3.5 رو اینجا قرار دادم. من عدد 8 رو قرار میدم اینجا تا بهتر با مثالی که میزنم آموزش داده بشه. این برای من چه کاری انجام میده؟ میگم اولین سلولی که بهت معرفی میکنم که سلول C23 هستش، که اینجا این ردیف هستش C23، بهش میگم هر موقع به عدد مثبت 8 اینها رسید برای من تعداد سلولایی که طول کشیده رو بگو، خروجی بده تعداد سلولایی که طول کشیده برای اینکه به عدد مثبت 8 برسیم. برای من به کار میاد دیگه. مثلا میخوام ببینم برای یک چالش شرکت پراب که مثلا اگه 10% باشه چند معامله طول میکشه تا من به اون تیپی برسم، یا مثلا اگه زمانی میخواستم شرکت کنم احتمال موفقیتم رو ببینم تو چه بازی زمانی بیشتره و چه بازی با زمانی کمتره، و یکم هم از نظر روانی بهترین جواب میده. مثلا میتونیم بیشترین عددی که بعد طول میکشه برای این ریوارد ببینیم چقدر بوده دیگه، و خب متوجه میشم بیشترین روزی که طول میکشه چقدره، و اگه یه زمانی از اون روز بیشتر شد من یکم استرس رو تجربه کنم و آمادگیش رو از قبل داشته باشم. برای به دست آوردن همچین فرمولی یا هر فرمولی که اصلا به ذهنمون نمیرسه یا خود اکسل داره، میتونیم از چی استفاده کنیم؟ از بینگ من استفاده میکنم. اسم سایتش هم برای مایکروسافت دیگه www.bing.com. سرچ کنید، هوش مصنوعی رو براتون میاره برای چت و پرسیدن سوالات مختلف. این نوع فرمولایی که داخل اکسل وجود نداره از طریق تابع سفارشی VBA به دست میاد، یعنی تابعی رو برای ما کد نویسی میکنه که به همین دلیل میگم ما قبلا دسترسی نداشتیم، چون این واقعا به برنامه نویسی نیاز داره. برنامه نویسی اکسل رو بلد باشیم و نوشتن فرمولای مختلف که برای ما هوش مصنوعی خودش با تایپ میکنه، و یکم منظور رسوندن به این چت یکم سخته. خب الان من اینجا مثلا با یک جمله این حرف رو زدم و برای من این فرمول رو با دقت نوشته، ولی خب برای نوشتن همین متن و گرفتن فرمول اصلی من حدود 30 بار تایپ کردم تا منظورم رو به طور کامل متوجه شده. اگه من بخش VBA اکسل رو بیارم از بخش دیولپر، که میتونید از بخش فایل، بخش مور،
گزینه آپشن رو انتخاب کنید و از این بخش کاستومایز گزینه دیولپر رو تیکش رو فعال کنید و اوکی رو بزنید. از این بخش دوباره از بخش مایکرو سکیوریتی، اگه درست تلفظ کرده باشم من این گزینه رو انتخاب کردم، میتونید گزینه مختلفی هم داره که بازم این گزینه فعال میشه و اوکی رو انتخاب میکنید. بخش VBA رو که باز میکنید، بخش برنامه‌نویسی VBA رو، با همچین صفحه مواجه میشید که واقعا اولش فکر میکنید گیج کننده است ولی خیلی راحته. برای آوردن همچین فرمولی داخل بخش VBA که آموزشش رو میتونید از خودش هم بپرسید و هر سوالی داشته باشید کامل راهنمایی میکنه، فقط درست پرسیده بشه اون سوال. این بخش رو کپی میکنم و میام داخل بخش VBA، از این گزینه این فلش کوچیک رو میزنم و مدل رو انتخاب میکنم و کنترل V رو میزنم. این فرمول برای من ذخیره میشه و با گزینه ذخیره این داخل فایل اکسل انجام میشه دیگه. میتونم هر موقع خواستم با فرمولی که بهم میده استفاده کنم. ولی خب من این فرمول رو برای عدد 8 ثابت در نظر گرفته، در حالی که من اینجوری نمیخوام. آخه با یک سوال پرسیدن نمیشه منظور رو کامل رسون. من بعد این سوال باید بهش این جزئیات رو بگم من ممکنه جای عدد 8 یه عدد دیگه رو وارد کنم، یا فقط کافی باشه من سلول اول رو بهت بگم نه یه رنج. و به این فرمول شخصا رسیدم که میاد برای من اولین سلول رو بهش آدرسش رو میدم، خودش تا تارگت میره و هر موقعی که به تارگتی که بهش مد نظر قرار دادم برسه تعداد سلولایی که شمرده رو برای من تحویل میده. یه همچین فرمولیه، اگه خواستید میتونید همینجوری بنویسید دیگه، یا منظورتون رو یه جوری به بینگ AI برسونید و خودش براتون همچین فرمولی رو تولید میکنه، یا هر فرمول دیگه ای. مثلا فرمول دراپ داون کل که داخل استیتمنت ما داریم داخل مایکروسافت همچین فرمولی از قبل تعیین نشده که من از گزینه مدل 2 ذخیره شده و فرمول دراپ داون رو برای من اینجوری حساب میکنه و سختم بوده منظور رسوندن به بینگ AI. ولی خب با چند بار تایپ دستتون میاد یه فرمول رو بتونید به دست بیارید دیگه. بقیهش خیلی راحته، با تقریبا 2 بار متن تایپ کردن اون فرمول رو بهتون تحویل میده، به جای این که انقدر آموزش ببینید و بتونید همچین کدی رو تولید کنید. و بعد از اینکه این ذخیره رو زدیم میتونیم داخل فایل اکسلمون فرمولی رو که میخوایم ازش تحویل بگیریم. من اینجا نوشتم خب من این رو در VBA وارد کردم، با چه فرمولی ازش استفاده کنم. برای من مثال A1 تا A10 رو میده، میگه اینو کپی کن از سلول بازی زمانی که بهت میده A1 تا A10، یعنی این بخش که خالیه برای ما که هر عددی میتونیم وارد کنیم دیگه. وقتی وارد کنیم 2 بار روی اون A1 یا A10 کلیک کنیم میتونید رنجی که میخواید رو انتخاب کنید خودتون. ولی زمانی که فرمول رو به درستی بهش بگید که مثلا من یک سلول رو انتخاب میکنم و عدد 8 رو مثلا میتونم اینجا وارد کنم، یک سلول رو که انتخاب کنم مثلا میتونم از پایین الان انتخاب کنم. اینجا عدد 23 رو فکر کنم به من نمایش داده بود ولی الان 18 شد، یعنی 18 معامله با حد ضرر 1%، 8% سود با 18 معامله به دست می آوردیم. و از این بخش میتونید برای اینکه این کد 8 وارد بشه روبروی هر سلول میتونید از این بخش سلول مقابل رو انتخاب کنید که من 23 میشه برای من، C23 یک خونه بالاتر که اینجا نمیتونم واردش کنم و اینتر رو میزنم. از این مربع کوچیک میتونید بکشید پایین کامل و همه رو به صورت خودکار عدد 8 رو وارد میکنه و سلول پایینی همین خونه‌ای که اول بهش دادیم و میدونید عددها کاملا دقیق هستن و هر موقع به مثبت 8 برسه برای ما وارد میکنه. من تا آخر میکشم پایین که تا جایی که میتونه برای ما وارد کنه. بعضی از مواقع مثلا برای 8% سود با ریسک 1% که دراپ داون پایینی هم این استراتژی داره، بعضی موقع مثلا 80 معامله تقریبا طول میکشید تا به 8% سود برسیم. با اینکه این استراتژی برای من خیلی استراتژی خوبی بوده ولی خب طبیعیه دیگه، بعضی موقع سایکل ضررده میخوره و چند ضرر پشت هم میشه و برای این 8% ما باید مثلا 12% سود کنیم یا مثلا خیلی فری پشت سر هم میخوره و این چنین چیزایی و متوجه میشیم چند درصد احتمال داره مثلا چالش پراپ رو پاس نشیم یا مجبور به ریست بشیم. ولی خب محدودیت زمانی خیلی جا دیگه برداشته شده داخل خیلی از پراپ ها و این مشکل کم کم داره خاصیتش رو کم میکنن تا تریدرها کمتر به مشکل بخورن و این چیز خوبیه برای ما.
خب در مورد این بخش صحبت کردیم. میتونید فرمولای دیگه رو به دست بیارید، مثلا برای فرموله های کل. من اینجا گفتم در مورد کل باهاتون صحبت میکنم. این بخش ما همه ریوارد ها رو وارد میکنیم که بهمون میداده و لازم نیست بگیم ریوارد 1 اینقدر بوده، ریوارد 2 اینقدر بوده، ریوارد 3 اینقدر بوده. ما میتونیم فرمولش رو یا ذهنی خیلی ساده است و کسی که با اکسل یه ذره کار کرده باشه اینجور فرمولی رو میتونه خودش بنویسه، ولی خب اگه بلد نبودید میتونید همچین سوالی رو بنویسید که من برای ریوارد 1 بوده، مثلا برای ریوارد 2 باید بهش بگید هر عددی که مساوی مثبت 2 بود رو به عنوان 2 واحد حساب کنه و هر واحدی که کمتر از 2 بود رو به عنوان منفی 1 استفاده کنه برای ریوارد 2 یا ریواردهای بقیه هم همچنین. برای ریوارد 1 همچین فرمولی لازممون میشه که میتونیم کپیش کنیم و هر جا که واردش کنیم و سلول و بازی مد نظرمون رو بهش بدیم. من این بخش رو انتخاب میکنم و همین بازه رو دوباره کپی کنیم داخل اینجا هم وارد کنیم. به ما میگه ریوارد 1 چقدر سود بوده که 2% میشه اینجا، که اگه حسابم کنیم اینجا 2 واحد مثبت شده، 3 واحد مثبت، 4 واحد مثبت، دوباره 3 واحد کم شده میشه 1 واحد مثبت، مثبت 2، مثبت 3، مثبت 4، مثبت 5 و 3 واحد دوباره کمتر از 1 بوده که جواب صحیحه، میشه در کل همون 2. من دوباره اینتر رو انتخاب میکنم. خلاص برای فرمول نویسی خیلی کارمون راحت تر از گذشته است که مثلا فرمولی رو باید خودمون حتما وارد میکردیم. با این بخش دیگه کاری نداریم، یکم باید خودتون کار کنید و فرمولای مختلف رو به دست بیارید که لازمتونه، ولی خب فرمولای اصلی همین است که من خودم استفاده میکنم. برای به دست آوردن چند دقیقه داخل معامله بودیم، مثلا اینجا 14 دقیقه طول کشیده داخل یه معامله تا جوابش بیاد، یا میتونید کندلی حساب کنید یا هر چیزی که میتونید. من اینجا دقیقه حساب کردم چون هر کندل برای من 1 دقیقه است. بخش اوپن داریم که ساعت باز شدن اوردر رو به ما میده و برای به دست آوردن این جزئیات که همونطور که گفتم لازم نیست که خودمون یادداشت کنیم، خیلی کار راحت تری داریم. اگه داخل پلتفرم سافت‌ور فیکس بک تستامون رو گرفته باشیم و ریسک ثابت باشه، ما حتی لازم نداریم که ریوارد اصلیمون رو که اینجا من این ریوارد اصلی بوده و داخل فایلای سافت‌ور فیکس برای ریوارد اصلی من از این نمونه استفاده می‌کردم، یعنی وقتی که فری می‌کردم داخل خود فایل سافت‌ور فیکس از بخش ترید میومدم از بخش اوپنینگ مودیفای رو می‌زدم و فری می‌کردم و همینطوری معاملات رو انجام دادم. دیگه لازم نیست حتی اون بخش رو هم یادداشت کنم، بلکه میتونم از بخش ترید، بخش هیستوری و کلوز ترید، این گزینه پایین اکسپورت کلوز تریدز تو اکسل داره. حالا این بخش کمتر به کارم میاد و این بخش بیشتر. این رو میتونید یک اکسپورت بگیرید و خیلی راحت اطلاعات اصلی رو کپی کنید. من این فایل رو میبندم و تریدز 1 رو باز میکنم. همچین فایلی برای ما میده، این بخش رو نبینیم فعلا. همچین فایلی برای ما میده که بای و سل داره و فرمولای اصلی رو من بهتون نمایش میدم. این بخش رو سریعتر تمام کنیم چون خیلی حوصله سر بره. فرمول روند به دقیقه یعنی چی؟ من میخوام ببینم چند دقیقه داخل وارد یک معامله شده بودم، چند دقیقه طول کشیده تا اون معامله نتیجهش مشخص بشه. اینجا 13 دقیقه و 39 ثانیه مثلا طول کشیده. من اومدم به بین گفتم برای من بیا یک فرمولی رو بده که هر موقع که 13 از 30 ثانیه بیشتر باشه برای من 14 حساب کنه و هر موقع مثلا 12 از 30 ثانیه کمتر باشه برای من دقیقه 12 رو به صورت خودکار مثلا وارد کنه یا 13 وارد کنه، هر جور که خودتون بخواید براتون میتونه تولید کنه. و همچین فرمولی رو برای من نوشت و خب یک نمونهش همینه که اینجا میبینید 14 وارد شده، چون روند شده 14 شده و من اومدم اینجا همین فرمول رو وارد کردم، مربع کوچیک رو کشیدم پایین و تا آخرین گزینه برای من وارد کرد که چه دقیقه‌ای طول کشیده تا من این معامله بسته بشه. و همین اعداد رو میایم کپی میکنیم، کلیک راست میکنیم، اعداد رو کپی میکنیم و داخل بخشی که میخوایم داخل فایل اکسل خودمون انتخاب میکنیم و کنترل وی رو میزنیم و پیست میکنیم. خیلی کار راحتیه، فکر نکنم به مشکل بخورید. فرمول دوم ساعت و دقیقه است. خب اینجا برای ما میاد ساعت و دقیقه رو به شکلی دیگه نمایش میده همراه با تاریخه، ولی من ساعت و دقیقه رو فقط میخوام. میام چیکار میکنم؟ بهش میگم یه فرمول برای من تعبیه کن که ساعت و دقیقه رو جدا کنه از بقیه اطلاعات.
برای من همچین فرمولی رو داد بینگ و خودم بلد نبودم دیگه. اومدم اینجا وارد کردم، از مربع کوچیک کشیدم تا پایین و همونجوری کپی کردم داخل فایل اکسلم. روبروی اعداد درستیه، یه بارم چک کنید که مشکلی به وجود نیاد. بخش سایز رو هم کپی میکنیم و وارد میکنیم. بخش با یورسل هم برای من همچین فرمولی رو داد که گزینه 1 رو برای من کلمه بای رو به 1 تبدیل کنه و کلمه سل رو به -1 تبدیل کنه. من آمدم اینجا وارد کردم که مربع سبز رو کشیدم پایین و گزینه سل رو برای من -1 و گزینه‌های بای رو -1 وارد کرد و کپی کردم و از اون بخش شکل مد نظرم رو انتخاب کردم تا با قرمز و سبز نمایش داده بشه. خلاص در مورد اینم صحبت کردیم، در مورد این ستون ها. بخش بعدی بخش ماهه که یک بخش رو من انتخاب میکنم و ماه که تمام میشه میتونم اسم ماه رو بنویسم، روزهای ماه رو مینویسم مقابل معاملات. مثلا این 3 معامله داخل 16 ماه فوریه بوده و خب اینجوری راحت تر مقایسه دیگه. از این بخش هم میخواید رنگ کم رنگ و پر رنگ بشه، از بخش هوم از این بخش میتونید یکی از این گزینه‌ها رو انتخاب کنید که مثلا سبزتر میشه یا غیره. بخش بعدی که یه بخش خیلی مهمیه، بخش جزئیات اصلیه که من بخش لگ رو وارد کردم اینجا، وین ریت رو وارد کردم، میانگین TP ها و میانگین SL ها، معاملاتی که فری شده که میتونید دستی هم حساب کنید با یه ماشین حساب ساده این گزینه‌ها رو. وین ریت بتونه فیریا رو اومدم حساب کردم که اگه فیریا نبود وین ریت من چقدر میشد، که این اصلی میشه، وین ریت واقعی میشه که میانگینش بیشتره ولی اینجا شده 70 مثلا توی فایل اکسل. سعی کنید فایل اکسلتون هم 1 سال بیشتر نشه دیگه اطلاعاتش، چون خیلی گیج کننده میشه. نمودارهاتون این شکلی مثلا بزرگ میشه، مجبور میشید که یک عکس خیلی بزرگ رو وارد کنید. بخش TP میانگین TP ها رو با این فرمول اوریج وارد کردم، TP ها رو انتخاب کردم و خودش میانگینش رو به من میده. بخش SL رو هم همچنین و نسبت TP به SL ها میشه آربار میانگین واقعی ما. یعنی من آربار اینجا بعضی موقع خب 8 ولی خب TP ها 8 ولی SL ها هم بعضی موقع تریل شدن که برای من 0.72 رو میده برای SL ها. بخش میانگین سود هر ترید که میتونید با گزینه اوریج میتونید حساب کنید به میزان هر تریدی که کردید تقریبا من به طور میانگین چند درصد سود میکردید، که بهتره بگیم درصد رو به کار نبریم، بگیم چه معامله 0.2 معامله، یعنی به ازای هر 1% ریسک 0.2% من به ازای هر معامله سود میکردم. بخش تعداد هر ترید به میزان ماه رو داریم که اینجا تقریبا 26 ترید بوده، به صورت اوریج من وارد کردم تعداد ترید ها رو و میانگین 26 ترید در ماه برای ما وارد میشه با احتساب روزهای تعطیل. بخش سود هر ماه رو داریم که میتونیم با گزینه سام مساویه با سام بازه رو انتخاب کنیم و بازه اون ماه رو برای ما میده که چند ترید بوده، چقدر سود شده و غیره. همیشه هم میخواید یک ترید رو آنالیز کنید، یک استراتژی رو، حداقل باید 100 ترید باشه. اینجا ما 25 ترید در ماه داریم و 4 ماه باید آنالیز بشه چه سودی به ما میداده. مثلا میبینید اینجا 1 ماه کامل 2.5 بوده ولی خب 8 و 8 رو داشتیم. یا 4 ماه بعدی با هم دیگه جمع بندی بشه و 4 ماه بعدی که داخل یک فایل اکسل هم هست به صورت جدا آنالیز بشه برای چیدن یک استراتژی خوب. به خاطر همین میگم 100 ترید حداقل بک تستیه که برای هر استراتژی، حتی چرت‌ترین استراتژی بعد استفاده بشه. 100 ترید نبود اصلا نمیشه اون استراتژی رو مشخصاتش رو به دست آورد. بخش درادام رو داریم که همونطور که گفتم یک فرمول سفارشی برای من ایجاد کرد که من اومدم اینجا مثلا برای درادان اولین سلول رو میدم و خودش حساب میکنه درادان کل چند بوده که 3.5 بوده. اینجا هم من وارد کردم 3.5 رو به صورت دستی دیگه و سام و گزینه آل که هم فرمولیه که برای ریوارد 1 یا ریوارد 2 و غیره استفاده میشه. برای گرفتن نمودارهای مختلف از این اطلاعات میتونیم مثلا همچین نمودار استیتمنتی رو میخوایم ایجاد کنیم که مثلا این برای گزینه لگ بوده، من انتخابش کنم. میتونیم یک ستون رو این چنینی انتخاب کنیم که من دوباره الان انتخاب میکنم یه بخشیش رو و با بخش اینسرت
از این بخش میتونیم با این نمودار همچین اطلاعاتی رو به دست بیاریم که برای ما همچین استیتمنتی رو میده که از تعداد بالا یک استیتمنت زیباتر میتونیم داشته باشیم. از این بخش شکل ظاهریش رو من اعداد رو پاک میکنم. میتونید شکل‌های مختلف رو استفاده کنید تا بهتر به چشم بیاد. نمودار همچین چیزی رو هم که میخوایم داخل هر ماه ببینیم تقریبا چقدر سود بوده، میتونیم ماه‌های مختلف رو انتخاب کنیم که از این بخش من این ماه رو انتخاب کردم. گزینه تریل مثلا به صورت رنگ زرد برای نمایش میده و گزینه لگ رو به این چنین که خب استراتژی بهتره که یکم شیبش کمتر باشه، اینجوری سقوط آزاد نباشه. خب آبیه بهتره اینجا. من تیپی های دیگه ای رو هم داشتم که خب اونا به دلیل اینکه تعداد تیپی ها کمتر بشه و اطلاعات اکسل کامل تر باشه و جزئیات کمتر باشه و مدت زمان ویدیو کمتر بشه اینجا نیاوردم. ترید به ازای هر ساعت، من اومدم این ساعت ها رو روبروشون اعداد روندش رو نوشتم. مثلا 13 رو اومدم همون 13 نوشتم، 15 رو 15 نوشتم که اینجا البته وارد نکردم داخل یک فایل اکسل که همون تریدز فکر کنم. اومدم اینجا وارد کردم. آره پایین تر رو میبینید همچنین وارد کردم. از اکسل های دیگه هم استفاده کردم، مثلا از 2 تا اکسل اینجا استفاده شده برای این. و ساعت های مختلف دیدم که چه تریدایی داشتم. مثلا ساعت 10 و 11 و 16 و 17 من بیشترین تعداد ترید رو دارم و حتما باید آنلاین باشم. ولی ساعت 21 تا 22 و 19 تا 20 خب کمترین ترید ها رو داشتم و اگه یک زمانی کاری داشتم میتونم کلا چارت رو ببندم، از بازار دور باشم یا آلرت هامو کلا غیر فعال کنم. چون شخصا پای چارت کامل نمیشینم، آلرت که فعال بشه من میام پای چارت. یا میزان باز بودن هر ترید که بعضی موقع تا 300 دقیقه هم بوده که خب برای روز بعد مونده و مشخص شده که خیلی کم پیش اومده، 2 بار اومده یا 3-4 بار اومده و بیشتر تو همون 50 دقیقه مشخص میشه نتیجه ترید ها. و خب این جزئیات اصلی میانگین ها، درصد ها و فایل سیم بک تست ها رو هم من میام به صورت لینک وارد میکنم تا هر ماه خواستم بتونم بهش دسترسی داشته باشم. خیلی به کار میاد. سعی کنید اکسل ها رو هم 1 سال یا 6 ماه بیشتر نشه دیگه، چون اطلاعات خیلی زیاد میشه و خب جدا جدا اینا وارد بشه خیلی حس بهتری داره. و سعی کنید یک فایل خام از این درست نکنید. فایل خام واقعا به درد نمیخوره. سعی کنید هر بار بیایید دوباره بچینید تا یک جزئیات جدایی رو برای شما نمایش بده. مثلا واقعا اولین بار من این جزئیات رو نداشتم، کلا 1 ستون 2 ستون یا 3 ستون بوده. کم کم این جزئیات توی ذهنم اومده که به درد میخوره و خواستم با شما هم به اشتراک بذارم. فایل اکسل رو هم داخل ویدیوهای بعدی یا داخل همین ویدیو داخل کپشن وارد میکنم تا بتونید استفاده کنید. امیدوارم ویدیو مفید بوده باشه، بتونید ازش استفاده کنید. فایل‌های ژورنال و اکسلتون رو مرتب کنید و به درد خورده باشه دیگه.